امروز ما مواجه با همه قدرت‌ها هستیم و اونها در خارج و داخل دارن طرح‌ریزی میکنند برای اینکه این انقلاب را بشکنند و این نهضت اسلامی و جمهوری اسلامی را شکست بدند و نابود کنند و این یک تکلیف الهی است برای همه که اهم تکلیف هایی است که خدا دارد، یعنی حفظ جمهوری اسلامی از حفظ یک نفر ولو امام عصر باشد اهمیتش بیشتره، برای اینکه امام عصر هم خودش را فدا می‌کند برای اسلام. همه انبیا از صدر عالم تا حالا که آمدن برای کلمه حق و برای دین خدا مجاهده کردند و خودشون را فدا کردند. پیغمبر اکرم اون همه مشقات را کشید و اهل بیت معظم او اون همه زحمات را مکفل شدند و جانبازی ها را کردند، همه برای حفظ اسلام است. اسلام یک ودیعه الهی است پیش ملت ها که این ودیعه الهی برای تربیت خود افراد و برای خدمت به خود افراد هست و حفظ این بر همه کس واجب عینی است. یعنی همه چیز هستیم مکلف هستیم حفظ کنیم تا اون وقتی که یک عده قائم بشن برای حفظ او، که اون وقت تکلیف از دیگران برداشته می شود.